سو در آستانه یه جشن نوروز، بزرگداشت و یا عدم بزرگداشت از این جشن بار دیگر در افغانستان به یک سوژه داغ بحث مبدل شده است. اما اکثریت افغان‌ها از سال نو نوروز تجلیل به عمل می‌آورند. همکارم هدایت الله نوری از یک عالم مذهبی و خانواده‌اش باستید به عمل آورده که برای تجلیل از نوروز آمادگی گرفته و عدم اسلامی خواندن فرهنگ تجلیل از نوروز را رد می‌کند. این عالم دین مسئول مرکز تحقیقات اسلامی اقرنیز است، مسئول یکی از مراکز اسلامی بزرگ پژوهشی که برخلاف سایر عالمان دینی نوروز را پاس می دارد. مولوی باباجان سیغانی بدین باور است که نوروز ریشه در فرهنگ و عنانات مردم دارد و بزرگداشت از آن در مغایرت با اسلام نیست. وقت طبیعت به ما می خندد، ما هم به طرف طبیعت بخندیم، نه اینکه با طبیعت هم خدای نخواسته خشونت کنیم و با طبیعت هم ما سازگار نباشیم و مشکل آفرینی بکنیم. به این اساس ما به عنوان یک تحصیل یافتی افغانستان عرضم برای مردم ما و برای ملت رنج دیده و بلا کشیده ما این است که در این فصل بسیار خوش باشیم. این عالم دینی نوروز را به عنوان تولد دوباره طبیعت پاس می دارد. او از طرفهای درگیر جنگ افغانستان می خواهد که با آغاز فصل نو فصل تازه را در زندگیشان باز کنند و به جنگ و خشونتهایی که 40 سال است از افغانها قربانی می گیرد پایان بدهند. جنگ بالاخره خاتمه پیدا می کند، ولی وطن ما همیشه هست. ما باید در خدمت وطن ما باشیم و در وطن ما نمیتونیم از رای جنگ ما کار را به پیش ببریم، بلکه از رای صلح، از رای صمیمیت، از رای در آغوش کشیدن یک دیگر میتونیم به قله های بزرگ موفقیت برسیم. چند سال است که بزرگداشت از نوروز در افغانستان با مخالفت برخی از کسانی که عالمان دینی خوانده میشوند روبروست، اما مردم این روز را به گونه های مختلف تجلیل میکنند و این روز را بهانه برای خوش بودن می دانند. هدایت الله نوری، تلویزیون آشنا، صدای امریکا، کابل.